درس چهارم The dog's bell. زنگ سگ یا زنگوله سگ. بل هم معنی زنگ میده هم معنی زنگوله که اینجا ما زنگوله معنی میکنیم. The dog's bell یعنی زنگوله سگ. زنگوله‌ای که به گردن سگ آویزونه. John's dog was a bad dog. سگ جان یک سگ بدی بود. He beat people frequently. اون گاز میگرفت مردم رو frequently مرتبا یا مکررن. بیت گذشته بایت یعنی گاز گرفتن. گاز میگرفت مردم رو frequently مرتبا یا مکررن. John had great concern about this. جک یک great concern نگرانی بزرگی داشت یا نگرانی زیادی داشت در مورد این قضیه که خب سگش گاز میگرفت مردم رو. It was not an appropriate way for a dog to behave. Appropriate یعنی مناسب. میگه که اون یک appropriate way، یک روش، یک راه، یک رفتار مناسبی نبود برای یک سگ که بخواد behave رفتار بکنه. پس یک روش مناسبی نبود برای یک سگ که بخواد behave رفتار بکنه. His friends in the village always expected the dog to bite them. میگه که دوستان جان توی ویلیج، توی روستا همیشه expected یعنی همیشه انتظار داشتن expected the dog to bite them که اون سگه اونها رو گاز بگیره. پس بیت داشتیم قبلا گذشته بایت گاز میگرفت، frequently مکررن، concern یعنی نگرانی، appropriate یعنی مناسب، appropriate way یعنی روش مناسب، راه مناسب، behave یعنی رفتار کردن، village یعنی روستا، expected یعنی انتظار داشتند و bite هم یعنی گاز گرفتن. The news about John's dog spread through the village. اون اخباری که در مورد سگ جان بود spread یعنی پخش شدن، گسترش پیدا کردن، گسترش پیدا کرده بود در میان روستا. None of the people wanted to go to John's house. میگه هیچ کدوم از مردمی که تو اون روستا بودن نمیخواستن که برن وارد خونه جان بشن چون میترسیدن که سگ گازشون بگیره. John tried to instruct the dog to behave. جان تلاش کرد که instruct کنه. instruct یعنی همون teach یعنی درس دادن، آموزش دادن. جان تلاش کرد که چیکار کنه؟ instruct کنه، آموزش بده به سگش که خب درست رفتار بکنه. But it never worked. اما اون هرگز کار نکرد. He tried to be patient and teach the dog to be calm. اون تلاش کردش که be patient خیلی صبور باشه و آموزش بده به سگش که سگش هم calm آروم باشه. پس patient شاید قبلا این کلمه رو دیده باشین، معنی بیمار رو هم میده ولی اینجا به معنی صبور هستش. پس جان تلاش کرد که صبور باشه patient و کاری بکنه که یا آموزش بده به سگش که سگش هم calm آروم باشه. That also didn't work. اون هم بازم کار نکرد. John didn't want to punish the dog. جان نمیخواستش که پانیش کنه یعنی تنبیه بکنه اون سگش رو. How will I stop my dog's bad habit? من پس چطور میتونم این bad habit یعنی عادت، این عادت بد سگم رو از بین ببرم یا متوقف بکنم. habit پس شد عادت. John asked himself. جان اینو به خودش گفت. وقتی میگه ask himself یعنی از خودش پرسید که چطور میتونم این رفتار بد سگ رو متوقف بکنم. John's friend come to talk to him about the issue. دوست جان اومد به خونه اونها که باهاش صحبت بکنه در مورد اون ایشو یعنی موضوع، مسئله. همون موضوع چیه؟ موضوع گاز گرفتن سگ جانه. بس دوست جان اومد به خونهشون که درباره این موضوع باهاش صحبت بکنه. During their important meeting در طی این جلسه خیلی مهم یا جلسه مهم his friend said دوستش بهش گفتش که the people in the village asked me to represent them. میگه که مردم روستا از من خواستن که represent کنم یعنی نمایندگی بکنم اونها رو. represent یعنی نمایندگی کردن. ما میخوایم که we want your dog to stop this habit. ما میخوایم که اون سگ تو این عادت خودش رو ترک بکنه. Why don't you put a bell around the dog's neck? میگه خب چرا یک زنگوله دور گردن سگت آویزون نمیکنی؟ neck یعنی گردن. میگه چرا یک زنگوله bell
دور گردن نک یعنی گردن سگ رو آویزون نمی‌کنی. This way از این طریق یعنی وقتی زنگوله رو وصل بکنی به گردنش we would hear your dog coming down the street. ما متوجه میشیم که سگ داره از خیابان داره پایین میاد. street یعنی خیابان. John thought this was a great idea. جان فکر کرد که این یک ایده خیلی عالیه. Now people could stay away from the dog. به این روش دیگه مردم میتونستن دوری بکنن از سگ به خاطر اینکه صدای زنگوله رو میشنیدن. It would not be able to bite anyone anymore. وقتی این کارو میکردن دیگه not be able to دیگه قادر نبودش که چیکار بکنه bite گاز بگیره کسی رو anymore بیش از این یا دیگه. بس دیگه نمیتونست کسی رو گاز بگیره. بس anymore رو ما بیش از این یا دیگه معنی میکنیم. be able to هم که قادر بودن. The dog liked the bell too. سگ دوست داشت اون زنگوله رو. liked the bell یعنی اون زنگوله رو دوست داشت. همچنین people looked at him when they heard his bell. مردم نگاه میکردن به سگ وقتی که اونها heard میشنیدن صدای اون زنگوله رو. This made the dog very content. این باعث شد که سگ خیلی کانتنت بشه، خیلی خوشنود باشه. اینجا یه نکته رو اشاره بکنم. کانتنت رو شاید خیلی از شما دیده باشید به معنی محتوا استفاده میشه. بله یکی از معانی کانتنت همون محتواست، ولی اینجا کانتنت به معنی خوشنودی، همون satisfied یعنی رضایتمندی. این باعث میشد که سگ کانتنت بشه، خیلی خوشنود بشه از این قضیه. He liked the song the bell played when he walked. اون سگ دوست داشت song، اون آهنگ، اون صدای زنگوله رو دوست داشت وقتی که راه میرفت. One day John's dog strolled through the village and met some other dogs. میگه یه روز سگ جان strolled یعنی یک گشتی زدن. وقتی شما بدون هیچ قصد و نیت و هدفی میرید بیرون یک گشتی میزنید، معمولا از کلمه stroll استفاده میکنن. سگ جان رفت استرول یک گشتی زد اطراف روستا رو و اونجا ملاقات کرد. گذشته ملاقات کرد، چند تا سگ دیگر رو ملاقات کرد. He expected them to want a bell like his. اون انتظار داشتش که اونها هم همچین زنگوله رو بخوان یا دوست داشته باشن همچین زنگوله‌ای رو که اونم داره. But they laughed at his bell. اما اونها خندیدن به زنگوله‌ای که اون داشت. laughed گذشته laugh یعنی خندیدن به اون زنگوله. They said the bell made people avoid him. اونها بهش گفتن که این زنگوله باعث میشه که مردم از تو دوری کنن. avoid یعنی دوری کردن. John's dog shook his head. سگ جان سرش رو تکون داد. shook یعنی گذشته shake، تکون داد سرش رو و گفتش که no they look at me because they like the bell. نه اونها به من نگاه میکنن چرا؟ چون این زنگوله رو دوست دارن. The other dog said و سگای دیگه بهش گفتن که you have the wrong idea. میگه تو ایده غلطی داری. Of what makes you popular. از چیزی که تو رو پاپولار کرده، مشهور کرده. پس میگن که تو یک wrong idea، یک ایده غلطی داری از چیزی که تو رو پاپولار کرده، مشهورت کرده. Of course البته they like your bell. اونها زنگ تو رو دوست دارن. Of course البته اونها زنگوله تو رو دوست دارن. It tells them where you are so they can avoid you. اون زنگوله به اونها میگه تو کجایی و اونها از تو avoid دوری میکنن. پس میگه زنگوله رو به خاطر این دوست دارن که اون زنگوله به اونها میگه که تو کجایی و اونها بتونن از تو دوری بکنن. You aren't able to bite them anymore. و دیگه تو نمیتونی کسی دیگر رو یا کسی رو دیگه نمیتونی گاز بگیری. You see میدونی You see معمولا یا ببین، میدونی، هم چیزی استفاده میشه. Being popular یعنی محبوب بودن. Being popular isn't something positive. چیز مثبتی نیست. Isn't something positive چیز مثبتی نیست. When it's for the wrong reason. وقتی که برای یک دلیل غلطی باشه. به نظر من این جمله خیلی زیباییه. میگه که being popular یعنی محبوب بودن چیز مثبتی نیست وقتی که اون به خاطر یک wrong idea، به خاطر یک ایده غلطی باشه. خب این بخش رو کامل کار کردیم. حالا تو بخش بعدی همه لیست لغات رو بیاریم. روی لیست لغات سعی میکنیم که داستان رو کامل تعریف بکنیم و شما هم با من همین تمرین رو انجام میدید و تلاش میکنید که بعد از چندین بار تکرار این داستان رو حفظ بکنید. پس با من همراه باشید. خب حالا با هم لیست لغات درس 4 رو کار میکنیم. شما هم لیست لغات رو برید و با من تعریف بکنید این داستان رو.
داستان گفتیم در مورد یک زنگوله است. The dog's bill یعنی زنگوله یک سگه. بیل گفتیم هم معنی زنگ میده هم معنی زنگوله. میگه جان یک سگ بدی داشت که اون سگ جان همیشه گاز میگرفت، فریکونتی مکررن مردم رو گاز میگرفت و این باعث یک کانسرن، یک نگرانی بزرگی شده بود برای جان که پیش خودش میگفت که این اپروپریت و یک روش مناسبی نیستش یا یک راه مناسبی یا یک رفتار مناسبی نیست که بخواد یک سگی بیهیو رفتار بکنه اون رو. و مردمی که توی ویلیج، توی روستا بودن expected انتظار داشتن که وقتی به اونجا میان، به خونه جا میان، بایت گاز بگیره اونها رو، اون سگه. و این اخبار سپرد پخش شده بود و گسترش پیدا کرده بود توی روستا. ترو یعنی در میان روستا گسترش پیدا کرده بود و به خاطر هم هیچ کسی وارد خونه جان نمیشد از ترس اینکه اون سگش گاز بگیره اونها رو. جان تلاش کرد که چیکار بکنه، آموزش بده سگ خودش که بتونه درست رفتار بکنه و به خاطر همین تلاش کرد که پیشنت، خیلی صبور باشه، آروم باشه، صبور باشه و یاد بده به سگش که سگش هم کام آروم باشه. ولی خب این هم کار نکرد. اما جان نمیخواستش که تنبیه بکنه سگش رو به خاطر این رفتاری که داره و پیش خودش گفتش که من چطور میتونم این بد هابیت، این عادت بد سگم رو متوقف بکنم. و اینو البته هیمسلف به خودش گفت، یعنی از خودش پرسید که چطور میتونم این عادت بد سگم رو متوقف بکنم. دوست جان به خونه اونها میاد و در مورد اون ایشو، در مورد اون موضوع با همدیگه صحبت میکنن و یک important meeting، یک جلسه مهمی رو با هم داشتن و اونجا دوست جان بهش میگه که من نمایندگی میکنم مردم روستا رو و میخوایم که این مشکل رو حل بکنیم و بهش میگه که چرا یک زنگوله نمیبندی به گردن سگت. یعنی گردن. و از این طریق وقتی که سگ خب میاد توی خیابون، توی خیابون مردم میشون ازش دوری میکنن و دیگه اون نمیتونه و اون دیگه not be able to، دیگه قادر نخواهد بود که بخواد گاز بگیره anymore، کسی رو دیگه نمیتونه گاز بگیره. و اون سگه خب دوست داشت این زنگوله رو، وقتی که خب راه میره میشنید این صدای زنگوله رو و این باعث شد که کانتنت خیلی خوشنود بشه، خیلی رضایتمند بشه و اون سانگ، آهنگ اون زنگوله رو هم دوست داشت. یه روز سگه استرول میره، یک قدم میزنه، یک گشتی میزنه داخل روستا و اونجا ملاقات میکنه با چندین سگ دیگه. اون انتظار داشت که وقتی اون سگا اون زنگوله رو میبینه اونها همون زنگوله رو دوست داشته باشن و بخوان اون رو، ولی اونها این کارو نمیکنن و میخندن بهش و بهش میگن که این زنگوله باعث میشه که مردم از تو اوایت دوری بکنن. سگ جان تکون میده سرش رو و میگه که نه، اونها منو دوست دارن به خاطر اینکه این زنگوله رو دوست دارن یا این زنگوله رو دوست دارن. اون سگ‌ها بهش میگن که تو یک رانگ آیده، یک ایده غلطی داری از این که تو پاپولار، محبوب شدی یا معروف شدی و آف کورس البته اون زنگوله به اونها میگه که تو کجا هستی و اونها چیکار میکنن، از تو دوری میکنن. و جمله آخر، جمله‌ای که میگه که محبوب بودن یا پاپولار بودن چیز مثبتی نیست وقتی که به خاطر یک رانگ آیده، به خاطر یک ایده غلطی باشه. خب شما هم سعی کنید این داستان رو چندین بار تکرار بکنید تا جایی که بتونید داستان رو حفظ بکنید و این لغات رو هم مثل درس‌های قبلی از حفظ بتونید بگید و همینطور ادامه میدیم انشالله تا ما به همون 4000 لغتی که در ابتدا قولش رو دادیم برسیم و بتونیم همه اونها رو کاملا حفظ بشیم. براتون عزیز موفقیت میکنم. خدا نگهدار.